هلاک شدن کسانانی که پیش از شما بودند. اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا، قبر انبیایشان سجدگاه ساختن، سجده میکردن به قبرها. پیامبر ما رحمت للعالمین میگه آنها هلاک شدن. 3 تا تحفه را پیش کرد الله، 3 تا تحفه برای پیامبر داد در شب معراج. تحفه اول 3 تا آیت آخر سوره بقره. در حدیث می شب هر کس که این 3 آیت بخوانه در آن شب الله با موتش فیصله بکنه خاتمه بالایمان میشه. لله ما فی السماوات و ما فی یک. تحفه دوم خیلی امید آور. کسی که از امت تو میمره با ما کسی دیگری را شریک مقرر نمیکنه حتما داخل جنتش میکنم ولو بعد حین، اگرچه بعد از مدتی در دوزخ بسوزه جنت میره. این دو. تحفه سوم 50 نماز. برمیگرده از ابراهیم خلیل میگذره به موسی میگه برگرد، زیاد است، بنی اسرائیل توان نداشت امتی تو نداره. طرف جبرائیل میبینه میگه برگرد. 50 را کم میکنه باز برمیگرده، 10 را کم میکنه 40، باز برمیگرده 10 دیگه کم میشه 30، باز برمیگرده 10 دیگر کم میشه چند 20، باز برمیگردانش 10 دیگه کم میشه 10، باز برمیگردانش 5 کم میشه میمانه 5. میگه زیاد است برگرد. استحی من ربی، شرم میاد الله، شرم میاد. اما جبرائیل میبینه به طرفی میگه برگرد. آنجا وقتی که برمیگرده الله میگه من تبدیل نمیکنم حکم خدا، بخوان 50 ثوابی 5 ثوابی 50 را برات میتم. عمر فاروق زمانی که نماز فرض میشه پیامبری بزرگوار علیه السلام میگه ما آزارت نمیتم، اذیتت نمیکنم، بار بار پرسان نمیکنم، مشکلی برای ما به بار آمد با 2 رکعت نماز مشکل خدا حل میسازم. جوان عزیز در جوار تو معزین الله اکبر میگه عظمت کی را بیان میکنه؟ او کسی را که من و تو بنده از او هستیم، او کسی که کائنات موجودات همگی مخلوقی او هست. و الله اکبر عظمت و بزرگی از او را بیان میکنه. او معزین من و تو را به طرف صلاح و فلاح دعوت میده. تو وقت نداری،